شب نشد آرامی امشب همه خاموشه گذشت عشق پاکی او گذشت خرسندی هایشا او بیمان در تنهایی بی کرد انتخاب تاریکی بی رفت زیدی بهروزی او نیز در فکری رهایشا فراموش کرد خوبی را پیش گرفت راهی بعدی نخواست بیند خرسندی را بود اولین فرمانیشا کسی نباید خنده کرد درباره بی‌پروایان همه به کاری خود مشغول نداشتند پرواییشا شاخ قدمان آن جایی که خنده بود با صاحب سبز میخوابد در خشکی گل ها به آب و پژمرده دردمند شد چشمانی شاه ندارد قبول آدمی را لیک نتوانه کاری کرد گرفت رنگ ادهمی را آن حالتی جوانی آن عشقای پنهانی در درونی قصر شاهی رفت و آمد باز آن ناباوری بدی آن ترس در تنهایی در تن شاهزاده عادی رفت و آمد شاه نمیدونست چی میشود در دوامی راه با اون نمیدونست با درد میموند با خود تنها نمیدونست مشکل است اداره شریعه شد دست کشید از قصر از همه بایی و سرور شاه میدونست که لازم نیست این همه ثروت اگر نباشد کسی در پشت تخت مملکت شاه شکست خود وقت آغاز شد بینایی اون نتیجه مبارزه آزاد که شاهی بد را قاعده بازی دیگر شد تقدیر شاه عوض شد انقای شاهی خوب بیرون از میدانی وقوع شد برات بارید وقت دو جان در یک تن خواستن اداره گیرن جای یک دیگر میخواستن شکست یک باره بردی آمد در گزنه شاهی خوب دیگر راهی نبود شاهی بعد آن وقت بود دریا داشت آن دردها گیرش و گداز و حسی آدمی شاهی عالی مقام دلیری نماند تا که مبارزه برد همه ناعیان شاهی خوب مغلوب شد اکنون به جای او شاهی بد اومد